آیفون 13 دیگه نخر، ارزش خرید نداره. خب بجز چی بخرم؟ چند روز پیش اپل از آیفون 16 ای رونمایی کرد. اقتصادی ترین آیفون امسال. شما میتونین آیفون 16 ای رو با قیمت $599 بخرید. به پول خودمون اولوش 60-65 تومن میفته. بخوام خیلی خلاصه بهتون بگم، بدنه آیفون 13 کالبد آیفون 16. اپل اینتلیجنس بهش اضافه شده، دوربینش تک لنز 48 مگاپیکسل، یه تلفوتوی 2 برابری بهتون میده. دیگه خبری از لایتنینگ نیست و حالا درگاهش تایپ C. پردازنده A18 بایونیک، دقیقاً همون پردازنده‌ای که توی آیفون 16 استفاده شده. دوربینا با عملکرد بهتر و آپدیت بیشتر. حالا تو باشی آیفون 13 میخری یا منتظر آیفون 16 ای میمونی؟ نظرتو این پایین بهم بگو. اگه به اخبار تکنولوژی علاقه داری، پیج منم فالو کن.